امشب شهر فرشتگان در آتش. شمار قربانیان در لس آنجلس به 24 نفر رسیده. همزمان با نگرانی‌ها از بازگشت بادهای سهمگین، بیش از 100,000 نفر دستور تخلیه اجباری و 87,000 نفر هشدار تخلیه گرفتند. اعتراضات تند به چگونگی مقابله با آتش‌سوزی در کالیفرنیا. فرماندار این ایالت میگه بعضی انتقادها گمراه کننده و بی اساسه. از لس آنجلس کالیفرنیا این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از لس آنجلس، اینجا در کالیفرنیا، در میانه خرابه‌های پاسیفیک پالاسیدز، شهری که حالا نمادی از ویرانی و مقاومت شده. پشت سر من می‌بینید خرابی‌های گسترده لس آنجلس در نقاط مختلفش وجود داره. بالای 150,000 نفر از این شهر از خانه‌هاشون آواره شدن. تعداد کشته‌ها به بالای 24 نفر رسیده. با ادامه وزش باد نگرانی‌های گسترده وجود داره که ممکنه این آتش‌سوزی به منطقه دیگری از لس آنجلس پشت کوههایی که در سمت راست من می‌بینید هم بره. بسیاری از ایرانیان اتفاقاً ساکن منطقه پشت این تپه‌ها هستن، منطقه موسوم به ولی. بعضی مناطق معروفش مثل تارزانا و تخلیه دریافت کردن. بعضی از ساکنین انسینو هم مجبور شدن که خانه‌هاشون رو ترک بکنن. اگر بتونیم نقشه لس آنجلس رو بهتون نشون بدیم، نقشه لس آنجلس هستش و این الان جایی است که ما در اون ایستادیم. پاسیفیک پالاسیدز این خرابی ها رو داشته. اما اگر نقشه کمی عقب تر بریم می‌بینید که اینجا تنها نقطه لس آنجلس نیست که شاهد آتش‌سوزی‌های گسترده. مالتر در حومه لس آنجلس هم آتش‌سوزی دیگری در جریان هست. در سمت شرقی لس آنجلس هم در نزدیکی منطقه پاسادینا در یک آتش‌سوزی دیگر در جریان. همونطور این از هم دیگه جای بسیاری از لس آنجلس و حومه در چند روز گذشته با بحرانی بی سابقه در شهر روبرو شدن. همکارم نیلوفر نقطه دیگر از لس آنجلس به ما پیوسته. نیلوفر، چند روزی از آتش‌سوزی‌ها گذشته ولی باد به نظر نمیرسه که خیلی همراهی بکنه با نیروهای آتش نشان. خب فرداد، همونطور که می‌بینی باد اصلا انقدر مجددا شدید شده که اصلا باد داره منو اینجا میبره. من در مالیبو هم در کنار سواحل اقیانوس آرام، یکی از مراکزی که در امتداد پاسیفیک پالاسید واقع شده و سوختگی‌های بسیاری رو شاهد بوده. در چند روز اخیر در صفحات دنیای مجازی بسیاری دیدن که چه اتفاقی بر سر خانه‌های میلیون دلاری مالیبو، چه حادثه‌ای بر اونها به وقوع پیوسته. و حالا هم میدونیم که اینجا آتش پالاسید به حدی در منطقه مالیبو کنترل شده، ولی مسئله‌ای که وجود داره شدت وزش بادهای سانتا آناست که امروز بین 25 مایل تا 30 مایل در ساعت گزارش شده، ولی گفته میشه که از ساعت 3 نیمه شب، یعنی 3 بامداد سه‌شنبه، با شدت 65 مایل در ساعت، یعنی 105 کیلومتر در ساعت قراره که ادامه پیدا بکنه و بره به سمت تپه‌های هالیوود و بربنک و همینطور ادامه پیدا کنه تا منطقه تاوزن اوکس که بخشی از ونچورا کانتی، یک کانتی دیگه شهرستان شمالی لس آنجلس رو در بر میگیره. حالا باید دید که واقعا پیش‌بینی‌های اداره هواشناسی تا چه حد خواهد بود. اون چیزی که ما می‌دونیم پرچم قرمزی است که صادر شده امروز برای هشدار هواشناسی، هشدار بادهای سانتا آنا و اینکه ممکنه که این آتش پالاسید به سمت دیگری تغییر جهت بده. و همینطور آتش ایتن فایر که اون رو تونستند تا 34% مهار کنن، اما مشخص نیست که ایتن فایر از آلتادنا به چه جهت دیگری میتونه تغییر مسیر بده. اون چیزی که ما میدونیم اینه که تا الان 89,000 نفر تخلیه شدن، در پناهگاه ها هستن یا حالا در منازل دوستان، اقوان و آشنایانشون به سر میبرن. حدود 100,000 نفر هشدار دستور تخلیه گرفتن، پک کردن، وسایل رو بستن، آماده هستن که تخلیه کنن. گفته شده که اداره در واقع پلیس لس آنجلس گفته که حتما دستور تخلیه رو هم باید جدی بگیرن. اما کریستیان کرولی که رئیس اداره آتش نشانی لس آنجلس هست درباره گسترش آتش سوزی ها صحبت های امروز داشته که با هم دیگه ببینیم.
شرایط بحرانی ناشی از این آب و هوای آتشزا تا روز چهارشنبه ادامه پیدا می‌کند. می‌خواهم مطمئن باشید که اداره آتش‌نشانی لس آنجلس با همه قوا آماده مقابله است. اما این بادها با رطوبت خیلی پایین همراه با خشکی شدید شاخه‌های درخت و مواد قابل احتراق و سوختنی خطر آتش‌سوزی را در سراسر شهر لس آنجلس کماکان بالا نگه می‌دارد. نیلوفر، الان وضعیت این نزدیک 150,000 نفری که آواره شدن در نقاط مختلف لس آنجلس به چه صورتی است؟ اونها رو کجا اسکان میدن؟ و یک بحران بزرگ دیگری که به نظر میرسه خیلی از ساکنان لس آنجلس باش دستگریبان هستن اینه که بیمه بسیاری از اونها سال پیش تمدید نشده و الان نه تنها خونه‌شون رو از دست دادن بلکه حتی بیمه‌ای ندارن که بتونن اون رو جبران کنن. خب ببین فرداد، یه مسئله‌ای رو که من باید بهش اشاره کنم اینه که درسته که بحران بسیار بزرگی است و ما با تقریباً سومین و مخرب‌ترین آتش سوزی بزرگ در لس آنجلس داریم دست و پنجه نرم می‌کنیم، هم از لحاظ مالی هم از لحاظ معنوی به جامعه لس آنجلس که ملیت‌های مختلف رو شامل میشه ضربه بسیار سهمگینی رو وارد کرده. اما یه چیزی که باید بگم، نشر اخبار جعلی و کذبی است که این ور اونور ما می‌بینیم. خب ببینید لس آنجلس شهر بسیار بزرگیه، شاید 3 برابر کشور اتریش اینجا مساحت داره. منطقه پالسید سوخته، منطقه مالیبو سوخته، منطقه آلتادنا هم کاملا سوخته. نزدیک به حدود 30,000 سازه تجاری و مسکونی هم تخریب شدن، ولی سایر نقاط لس آنجلس سالم، مردم سر کار میرن، بچه‌ها امروز به مدارس رفتن، زندگی جریان داره و پناهگاه‌های بسیاری رو در اختیار تخلیه شدگان قرار دادن. به اون صورت نیست که همه لس آنجلس سوخته باشه و میبینم خیلی در صفحات مجازی نوشتن اصلا لس آنجلس تموم شد، به فنا رفت، پس نابود شد. چنین نیست. خیلی قسمت‌های لس آنجلس هست، شهر بزرگی است اینجا، شهرستان لس آنجلس، و تنها مناطقی سوخته. قسمت‌های زیادی هستش و بیمه‌نامه‌هایی هم که اشاره کردی، این بیمه‌نامه‌ها در واقع برخیشون تابستان اومدن مالیبو و پالسید رو بیمه‌نامه‌ها رو ملغا کردن، لغو کردن و قراره که قانونی ایالت کالیفرنیا تصویب کرده که باید هیچ کدوم از بیمه‌نامه‌ها حق ندارن که تمدید نکنن پالیسی هاشون یا اون موارد در بیمه‌نامه درباره آتش‌سوزی رو تغییر بدن. چنین حقی رو ندارن. اما مبحث گسترده‌ای برای اینکه باید دید که دستور جدیدی که گوین نیوسام میده کدوم یکی از این شرکت‌ها و کمپانی‌های بیمه رو شامل میشه. سمت دیگر شهر لس آنجلس، بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از آتش‌سوزی‌های مهیب لس آنجلس که در تاریخ معاصر این شهر کم سابقه است. اگر بی سابقه باشم حدس بزنید. خطوط ارتباطی هم بسیار مختل هست. اگر در تصویر من قطع و وصلی می‌بینید از شما عذرخواهی می‌کنم. اگر همکارانم بتونن به من بگن که مهمان بعدیمون چه کسی است، چون ارتباط من با لندن متاسفانه قطع شده. نیک آهنگ کوثر ظاهراً به ما پیوسته، کارشناس حوزه محیط زیست و آب. آقای کوثر، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. الان گمانه‌زنی‌های بسیار لس آنجلس هست که واقعاً در میانه زمستان یک آتش سوزی به این گستردگی چقدر میتونه منشأ محیط زیستی داشته باشه؟ از آنچه که تا کنون میدونیم آیا واقعا نشانه‌هایی وجود داره که این آتش سوزی ارتباطی با تغییرات اقلیمی داشته باشه؟ درود بر شما. ببینید در طول سالهای اخیر، چند دهه اخیر، تعدد بادهای گرم و شرایط اینچنینی بیشتر بوده نسبت به گذشته. مطالعاتی که انجام شده مثلا از دهه 80 تا میانه دهه پیشین نشون میده این چند برابر شدن با شدت بیشتری هم اثرگذار بوده و اتفاقی که میفته این هست که این بادهای سنتا آنا که معروف هستند از سمت حالا درون قاره‌ای از مناطق خشک و داغ میاد به این سمت، باعث میشه که هوای مسیر هم خشکتر و گرمتر بشه و در نظر بگیرید که در سالی که میزان بارندگی کمتر بوده از اون حد انتظار در محدوده جنوب کالیفرنیا، بسیاری از این علوفه
که رشد کرده بودن خشک شدن و آمادگی اشتعال رو داشتن. در کنار این قضیه در نظر بگیرید که تحلیلگران حوزه بیمه به این نتیجه رسیده بودن ماها پیش که امسال سال خطرناکی میتونه باشه. در نتیجه قیمت‌های بیمه رو یا بالاتر بردن یا خیلی از جاها اومدن در حقیقت اون قرارداد بیمه رو لغو کردن، چون اونها پیش بینی کرده بودن که بر اساس شرایط جدید ممکنه وضعیت بسیار ناگواری برای در حقیقت بیزنس‌های بیمه به وجود بیاد. از این جهت میشه دید که اونها که معمولاً جلوتر از بقیه میان محاسبه میکنن و ارزیابی میکنن به این نتیجه رسیده بودند. میشه اطمینان داشت که واقعا چنین فاجعه‌ای دوباره تکرار نمیشه، برای اینکه آب و هوای کالیفرنیا که همینطوری هست، خشکی ادامه داره، بادهای این چنین بغیر ساختار اینجا هم به طوری که بسیاری از خانه‌ها رو با چوب میسازن و سوزی دیگر، بازم ممکنه فاجعه این چنینی به بار بیاره. اینطور نیست؟ دقیقاً همینطوره. اما در نظر بگیرید که کالیفرنیا به خصوص اون منطقه و منطقه حاشیه ساحلی در مجاورت یک گسل عظیم هم هست، گسل سین اندریاس، یعنی در نتیجه هم بایستی خانه‌سازی‌های جدید ضد زلزله باشه و هم ضد حریق و آتش سوزی. در نتیجه هزینه ساخت و ساز هم در طی سال‌های آینده بسیار بیشتر خواهد بود. نکته دیگر این هست که مدیریت حالا سبزه‌ها، علفزارها، اون چیزی که حالا به نام شراب خیلی اونجا میشناسن، در محدوده نزدیک ساحل از این به بعد بایستی خیلی دقیق‌تر صورت بگیره و خونه سازی در جاهایی که حالا مثلا بالای تپه است که دورش هم علفزاره و درخت خیلی قشنگی هست، در نظر باید بگیرن که این درختان و این علوفه‌ای که دور و بر خونه‌شون هست عملاً سوخت برای آتش در سالهای آینده و با توجه به احتمال گرمتر شدن اون مناطق و اومدن بادهای گرم در آینده، حتی اگر یک انسان نقش داشته به طور مستقیم مثلا سیگاری روشن کرده و انداخته باشه، این تغییرات اقلیمی آثار قضیه رو تشدید میکنه. یعنی به هر صورت این آثار انسانی تغییرات اقلیمی یا آثار فردی که روی آتش سوزی‌ها رو کنار هم ما بگذاریم در خیلی از مناطق به هم کمک میکنن و شرایط زیستی رو برای منطقه سخت‌تر میکنن. میزان خسارتی که در اون منطقه وارد شده توی این چند روز میگن نزدیک 150 میلیارد دلار هست. در نظر بگیرید معادل بودجه خیلی از کشورهاست، بودجه سالانه خیلی از کشورهاست. مسئله که باید انجام بشه این هست که چطوری در شرایط جدید اقلیمی سازگاری رو ببرن بالا و مقاومت رو ببرن بالا و خسارت رو چطوری بتونن به حداقل برسونن. یعنی اون بحث میتیگیشن و رزیلینت و ادپتیشن اینجا اهمیت پیدا میکنه. هرچی میزان آگاهی بیشتر بشه، مسئولیت پذیری دولت هم نهایتاً بیشتر خواهد شد. ولی در این حال اینم در نظر بگیریم بسیاری در طول سالهای اخیر هر اتفاقی که میافتاده رو میگفتن به خاطر تغییرات اقلیمی و این باعث شده بود که خیلی از مردم واقعاً بی‌حس بشن نسبت به این ماجرا. اما در نظر بگیرید که اگر واقعیت‌ها رو بدونیم و متناسب با واقعیت‌ها سازگارتر کنیم زندگی خودمون رو، شرایط احتمالاً بهتر خواهد بود و متاسفانه یا خوشبختانه اتفاقی که در کالیفرنیا افتاده باید درسی باشه برای خیلی از مناطق ایران، مناطقی که در محدوده‌های زاگرس و نزدیک زاگرس هستن که آتش سوزی‌های زیادی خواهند داشت و حرارت هم سال به سال داره بیشتر میشه. ممنونم از شما. نیکاهنگ کوثر، کارشناس حوزه آب و محیط زیست با ما. یکی از مهمترین انتقادها درباره کاهش بودجه لس آنجلس و همینطور تاثیر اون بر توانایی این سازمان در مدیریت بحران‌هایی مثل همین آتش‌سوزی گسترده اخیر و زلزله هاست. بر اساس گزارش‌ها شهردار لس آنجلس فقط چند هفته قبل از آتش‌سوزی اخیر بودجه این بخش رو 17.4 میلیون دلار کاهش داده و به 819 میلیون دلار رسونده که در حالیه که بودجه سال قبل همین سازمان 837 میلیون دلار بوده. رئیس آتش نشانی لس آنجلس گفته این کاهش بودجه مستقیما بر عملیات حیاتی این سازمان از و پیشگیری تاثیر گذاشته. گوین نیوسام فرماندار کالیفرنیا دونالد ترامپ درباره آتش‌سوزی‌های اخیر رو گمراه کننده و بی‌اساس خونده. آقای ترامپ در پست‌های مدرن آقای نیوسام مانع انتقال آب برای مقابله با آتش‌سوزی شده. نیوسام هم با ارسال نامه‌ای از آقای ترامپ دعوت کرده که از مناطق آسیب دیده بازدید کنه و از نیروهای قدردانی کرده. خبر علایی از وست پالم بیچ فلوریدا، محل اقامت فعلی دونالد ترامپ، به ما پیوسته. به نظر میرسه که آرشین آتش‌سوزی گسترده کالیفرنیا هم بهانه شده برای دعواهای سیاسی. چه میگه آقای ترامپ و چه میگه آقای نیوسام؟
ببین خب آقای ترامپ و نیوسام که مدت هاست با هم دیگه سرشاخ میشن سر هر موضوعی که سیاسی بوده است یا اصلا سیاسی نبوده است. رابطه این دو با فراز و نشیب های زیادی هم همراه بوده است. یه بار دیگه هم یه آتش سوزی 2018 شده بود اون موقع در کالیفرنیا. بعدن آقای ترامپ اگر یادت باشه در یک پادکست جو روگن شرکت کرد قبل از انتخابات. بودن 3 ساعت طول کشید، یه 10 تا 12 دقیقه اگه بری دوباره فرداد نگاه کنی اون پادکست رو راجع به آتش سوزی در جنگل هاست و راجع به این و آقای ترامپ در واقع دانش خودش اونجا نشان میداد که چقدر میدونن راجع به آتش سوزی در جنگل ها، اینکه چقدر دوستانش که آدمایی هستن که بالاخره مراتع دارن یا زمین های بزرگی دارن، چه اندرس هایی چه نصیحت هایی بهش کرده بودن و چه مشکلاتی دموکرات ها به خصوص در کالیفرنیا دارن، به خصوص گاوین نیوسام فرماندار این ایالت که خیلی سودای ریاست جمهوری سالهای آینده را هم در سر میپروراند. و الان این داستان آتش باعث شده است خیلی از این دعواها دوباره بیاید روی سطح. مسئله اصلی این است که آقای ترامپ و بسیاری از جمهوری خواهان مدت هاست برخی از دموکرات ها رو که آقای گاوین نیوسام و خانم کرن باس شهردار جدید که تقریبا 1 سالی است که در شهر لس آنجلس هستن رو محکوم میکنن به اون فرهنگی که ما در آمریکا به اسم فرهنگ ووک میشناسیم یا ووکنس، در مورد اینکه این دو فرد بیشتر به جایی که بخوان به افراد به عنوان کسایی که مهارتی داشته باشن یا کاری بلد باشن نگاه میکنن به یک سری دیگر از خصوصیات و کاراکتریستای ها اونها، مثلا جنسیتشون، نژادشون، اینکه اون گروه چقدر در جامعه آمریکا به قول خودشون میگن رپرزنتیشن دارد یا حضور دارد. اگه کم باشد سعی میکنن بالا ببرن، اگه بالا باشد پایین بیاورن. و این توجه به سیاست DEI که مدت هاست دموکرات ها در این زمینه شهیر هستند باعث شده است، آقای ترامپ میگوید، جمهوری خواهان میگویند، باعث شده است که حواسا برود به حاشیه. به جایی که دنبال افرادی باشن که مهارت در کار داشته باشن میرن سراغ یک سری کاتگوری هایی که اصلا هیچ ربطی به اون کار ندارد. حالا اینکه چقدر این داستان با آتش سوزی شهر لس آنجلس مربوط می شود دیگه بسته به سیاست هر فردی خودش نگاه کند ببیند چیست. قضیه این است که انقدر مشکلات این آتش سوزی زیاد هست، از این فایر هایدرنت ها یا پمپ های آتش نشانی که مردم میگن یک قطره توش آب نبوده است، کار نمی‌کرده است، تا سیستم های هشدار، تا اینکه بخوان برخی ها رو تخلیه کنن. الان مشکلاتی که اون شهر دارد واضحاً جمعیت بسیار زیادی دارد و زیرساختاش واضحاً دوباره خیلی آماده نیست. این بخشی است که جمهوری خواهان در مورد دموکرات ها میگن. دموکرات ها از اون ور میگن همه اینها تقصیر تغییرات اقلیمی است کلش و اصلا باید بیشتر هم آماده شد. سیاست‌های قبلیشون هم میخواهند خیلی در این زمینه شدیدتر بکنن و به نظر میاد فعلا دو حزب با هم دیگه در این زمینه بسیار درگیرن. خبرنگارمون از پوشش ویژه برنامه 24 هست. آتش سوزی گسترده لس آنجلس. آرش آرامش حقوقدان کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس و بیژن کارشناس امنیت اورنج کانتی به ما پیوستند. با آقای آرامش شروع می‌کنم. آقای آرامش، خیلی از شهروندان لس آنجلس حرف از این میزنن که هم شهرداری این شهر و هم فرماندار یا اونطور که باید و شاید خودشون رو آماده یک بحران این چنینی نکردن، کاملا قابل پیش بینی بود، کما اینکه به شرکت‌های بیمه در 1-2 سال گذشته بیمار کردن نشان از این داره که اونها تصویر شاید حتی دقیق‌تری از مقامات دولتی و محلی داشتن در مورد وضعیت بحران احتمالی آتش سوزی در این شهر و در این ایالت. چطور میشه کارنامه هم شهردار لس آنجلس رو دید و هم آقای گاوین نیوسام فرماندار ایالت کالیفرنیا؟ خب منم به شما سلام میکنم از جنوب کالیفرنیا. من یک کمی خارج از لس آنجلسم، ولی پریروز دفتر لس آنجلس ما رو تخلیه کردیم به خاطر همین هشدارها و روز خیلی سختی بود و بسیاری از مردم هم خونه هاشون از دست دادن. بسیاری از بیزینس ها، فروشگاه ها، مراکز تجاری و عبادت و غیره و ذالک کاملا سوختن. در یک منطقه محدود هم نیست، چند نقطه مختلف کانتی یا شهر مجموعه لس آنجلس که پرتراکم‌ترین منطقه شهر مجموعی در ایالات متحده حساب میشه، چند آتش بسیار مهیب دارن میسوزن
دلایل مختلفی داره. اول از همه هم حزب دموکرات، هم جمهوری خواه، هم طرفداران سفت و سخت ایشون رئیس جمهور قلب‌ها، هم مخالفین بسیار بسیار سفت و سخت آقای ترامپ که او رو مجرم تبهکار میدونن، بعد از ما آب گلالود ماهی نگیرن. اول از همه یک همچین واقعی که اینقدر مهیب بوده هیچ وقت یک دلیل نداره. تئوری‌های توطئه معمولاً برای اذهان ساده اندیشه که مسائل بسیار پیچیده رو بیان با یک تئوری توطئه توجیه کنن، بگن کار انگلیساست، بگن بله فقط به خاطر این بودی که یه عده آدم لزبیان رو آوردن گذاشتن سر کار، بله تقصیر اینه که اومدن سیاه‌پوستا رو گذاشتن، یا اینکه بگین نه همش تقصیر تغییرات اقلیمی است. بدون شک یک سری فرآیندهای بوده، یک سری اشتباهات تصمیم گیری و سیاستگذاری بوده، یک سری اشتباهات و فرآیندهای اقلیمی بوده که اونها هم بعضیش ربط به سیاستگذاری داره، بعضیش از دست انسان خارجه و بقیه‌اش هم سیاستگذاری‌های هست که خواست خود مردم این ایالت بوده. پس الان که می‌بینید یه مقدار زیادی هم خبر دروغ مثلا منتشر میشه، مثلا آقای ایلان ماسک میاد میگوید در ایالت در کالیفرنیا دیگر کسی رو محاکمه نمی‌کنن، که دیدم آقای گاوین نیوسم فرماندار اومده که شما دارید ترویج جنایتکاری میکنید، شما دارید به مردم عملا میگید برن دزدی کنن نمیگیرنشون، در صورتی که همچین خبری نیست. الان هم گارد ملی تو خیابونا هست، به بعضی مناطق هست، هم پلیس بسیار فعاله، هم مأموران آتش نشانی که واقعا با این همه ایثار دارن میرن میجنگن، هم داوطلب هم غیر داوطلب، افسر و غیر افسر گارد ملی، ارتش امریکا و نیروهای دیگه اجرای قانون. پس این مسئله رو اول باید نگاه کنید که در مسئله به این گستردگی کسی که بیاد به شما یک جواب یه خطی بده و بخواد یک مسئله به این پیچیدگی رو، حالا معمولا هم اینطور هست دیگه، در مسائل بسیار پیچیده جواب 4 لغتی نیست. هر کی خواست با شما این کار رو بکنه و معمولا هم اینا در توییتر هستن، در سوشال میدیا یا مطبوعات اجتماعی هستن، بیشتر تبدیل کردن مسائل سیاسی و مسائل ولی بالاخره آقای آرامش هر کسی که در یک قلمروی زندگی میکنه از دولتش میخواد دولت محلی باشه، میخواد دولت مرکزی باشه، انتظاراتی داره دیگه. به خصوص ایالت کالیفرنیا با این همه ضوابط که اندازه صندلی مغازه شما رو هم ممکنه بهش گیر بدن، خیلی‌ها میپرسن که چطور بسیار از ایالت‌های تگزاس و نوادا مالیات بیشتری میدیم، اینقدر ضوابط داریم برای ساختن خانه، اینقدر قوانین پیچیده وجود داره که خیلی‌ها معتقدن هزینه‌ها رو بالا برده و بعد چه اتفاقی میفته که رخ میده؟ دولت محلی ناتوان هست بعد از کردن آتش. الان همین جایی که ما ایستادیم تا جایی که چشم کار میکنه خانه ها نابود شده و الان داره میاد به سمت شما، اتفاقا به آن سمت لس آنجلس به منطقه ولی. جالبه ایالت تگزاس رو که بهشت ترامپیستا هست، بنده الان درگیر یکی از بزرگترین لاسوت‌های تاریخ ایالت تگزاس هستم که 3 سال پیش یک ورتکسی بود یا یک حالت قطب زدگی سرمازدگی شدیدی بود و عملا تمام ایالت تگزاس رو در سیاهی محض برد، چون دولت عاجز و فشل بود. یعنی شما همچی انگار یک جوری بیان میکنن بعضیا که اونجایی که قانون نیست و دولت هیچ کاری نمیکنه و دولت آزاد میذاره، حتی در ایالت تگزاس مسئله زونینگ شهرسازی مطرح نیست. در هیوستن شما هر جا خواستید میتونید شهر بسازید، اونجا مشکلات خودشو داره، ولی خب بالاخره هر نشریه‌ای، هر مطبوعاتی، هر رسانه خبری آنچه دوست داره پخش میکنه. ایالت کالیفرنیا بی مشکل نیست، نه، این آتش سوزی ها بسیار گسترده و تاریخی. اینجا ما حدوداً 90 یعنی 140 مایل در 3 کیلومتر در ساعت باد میاد. پرواز من که میخواست بشینه این هواپیما رو آنچنان از چپ و راست تکون میداد که دور زد دور هوا، دور فرودگاه لس آنجلس تا بتونه بشینه، نمیتونست. پس مسئله فقط این نیست که بیایم بگیم آره اینا چون گیان، اینا چون سیاه‌پوستن، چون مکزیکی تبارن، چون دموکراتن، هر کی هم که دوست ندارن بگن چپ و چپول و فلان، اینا همه مجرمن. فقط فرشته ما آقای ترامپ که 2 سال پیش 3 سال پیش میگه اصلا قرار دنیا خنک‌تر بشه، مصاحبهش هست دیگه، فقط ایشون درست میگه. الان بنده یه کیس بزرگی است، اونورش هست جی پی مورگان بانک جی پی مورگان و موکل ما کمپانی هست کانادین بریکس، نگاه بکنید همش هست. یکی از بزرگترین قطب زدگی‌های تاریخ در ایالت تگزاس بود، یک کیس چند میلیارد دلاری که ما یک بخشش رو داریم هندل میکنیم در تگزاس، در شمال تگزاس، در دالاس. و ایالت تگزاس، دولت تگزاس، دادستانی تگزاس که همه جمهوری خواهند، یک دموکرات درش نیست، یک دموکرات در سطح ایالتی در تگزاس نیست، آنچنان عاجز و فشل ماندند که آنچنان و
یخزدگی شد که روزها مردم در تگزاس برق نداشتن، آب نداشتن و یخزدگی بود. برای نگاه کنن سازمانی هست مثل ERCOT ERCOT که مثلا قراره برق رو هندل کنه و پاکت PUCT. این دوتا انگار کاملا فلج شده بودن. چرا؟ چون تگزاس گفته بود هر کسی هر کاری خواسته بکنه. اون شدید اون وره، افراط این وره، یا ببخشید تفریط اون وره. افراط این برم بعضی موقع در کالیفرنیا می‌بینید که بعضی از کسانی که صاحب بیزینس هستن و صاحب تجارت هستن و بنده آنچنان مالیات‌ها بالاست و بعضی هم احساس می‌کنن ما سرویسی که بهش مستحقیم رو نمی‌گیریم. به نظر من در ایالت کالیفرنیا نباید می‌بدن انقدر در شهر لس آنجلس بودجه آتش نشانی کم می‌کردن. حرف من اینه اگر می‌خواید به جوک‌ها و مسخره بازی‌های توییتر که شده عملاً تبلیغ بعد از بازی بیسبال بسنده بکنید، بازی باخته است. آدمای جدی میشینن حرف جدی میزنن و بحث‌های اینطوری جواب‌های 4 دقیقه نداره. من خودم اینجا میگم ما به سختی برداشتیم یک آفیس به این بزرگی رو تخلیه کردیم. بسیاری از دوستان خانه از دست دادن، بسیاری از دوستان خانه ها رو از دست دادن، ولی دارن در منازل ما هستن و چرا؟ چون مجبور شدن تخلیه کنن و هر لحظه ممکنه خانه‌شون طعمه حریق بشه. و اگر از ما آب گلالود کسی داره ماهی میگیره، واقعا باید بر شرف خودش و بر عقل خودش کمی شک کنه. آقای کیان، به هر حال میدونیم که ایالات متحده کشور پهناوری است و طبیعت چندان رامی هم به خصوص در بعضی ایالت‌ها نداره. شما در فلوریدا زندگی بکنید یا بسیاری دیگر از ایالت‌های جنوب شرقی خطر گردبادهای بزرگ رو دارید. در کالیفرنیا زندگی بکنید خطر زلزله با آتش وجود داره. در تگزاس سیل‌های دیگری وجود داره. نمیرسه که خیلی این بلایای طبیعی لیبرال و محافظه‌کار بشناسن. چقدر واقعا به نظر شما همینطور که آقای آرامش گفت بعضی از چهره‌های سیاسی دارن از آب گلالود ماهی میگیرن و فارغ از اینکه این ایالت محافظه‌کار یا لیبرال می بود، واقعا دست طبیعت اینقدر بزرگ بود که کسی نمیتونست اقدام خاصی در مقابلش بکنه؟ ببینید فردا با سلام به دوست محترمم دکتر آرش آرامش، بعضی وقتا نمیشه همه یک بحثی رو نفی کرد. خب من با همه صحبت‌های آقای دکتر آرامش که مخالف نیستم، ولی نگاه دیگری دارم. ببینید شما خودتون رو بذارید به جای یک رای دهنده کالیفرنیایی در ایالتی زندگی میکنید که همونطور که شما اشاره کردید وقتی تاریخش رو نگاه میکنید آتش سوزی، زلزله و بلایای از این قبیل سابقه تاریخی دارد. یعنی شما میدونید که در چنین ایالتی زندگی میکنید، خطر آتش سوزی به دلایل مختلف، بارش باران، خشکی گیاهان، هر چی که هست، تاریخ نشون میده که این اتفاق اینجا میفته. بنابراین شما میدونید که این مشکل رو دارید. یه کالیفرنیایی هستید، میاد یه نفر رو انتخاب میکنید که این یکی از مسئولیتاش اینه که بتونه جلوگیری بکنه تا حد ممکن از ضرر و زیان به امنیت مردمش، که بخشی از اون حفظ مالکیت خونه هاشون و امنیت خانه هاست و چیزهای دیگه. بنابراین اولین وظیفه یک شخص که شما او رو استخدام میکنید که این وظیفه او باشد اینه که میدونه که تو این ایالت زندگی میکنه، بعد میدونه که مخزن آبی هست به اسم سانتا اینس که 117 میلیون گالون آب در اونجا ذخیره میشه، که یکی از مصارفش اینه که وقتی چنین فجایعی اتفاق میفته، چنین تراژدی حاصل میشه به مردم، بتواند که از آب استفاده کند که آتش رو خاموش کنه. خب حالا ایشان این مخزن آب 117 میلیون گالونی رو 1 ساله که خالی نگه داشته. نه آقای آرامش، آقای دکتر آرامش، این که تفاوت‌ها در این که یک بانوی بخواد که با عشر و نشرش با کدام جنس مخالف یا موافق باشد مشکل نیست. اینکه رنگ پوست شهردار چیست رو شما اختراع کردید. شما اول متهم میکنید بعد مبرا میکنید. کی اومد اینجا گفته که ایشان از آنجا که سیاه‌پوست هست یا از آنجا که تمایلات متفاوتی دارد مقصر است؟ کی اومد این حرف رو زده؟ جواب این رو بدید که آقای گاوین نیوسام مگه گاورنر کالیفرنیا نیست؟ مگه وظیفه او حفظ امنیت، اولین وظیفه او حفظ امنیت مردم نیست؟ چرا مخزن آب رو 1 ساله که خالی نگه داشته؟ 1 ساله. مگه وظیفه شهردار لس آنجلس نیست که به
آتش نشانی خودش خبر بده که آقا نرید سراغ این. ببینید وقتی بحث رو به یک جای منطقی یا جایی که مردم دارن احساس میکنن، شما برید به اون کسی که خونش رو از دست داده، تمام زندگیش رو از دست داده، بهش بگین که بله شما ناراضی هستی از شهردارتون چون ایشان رنگ پوستش این است یا تمایلاتش این است، میخندن، میگن نه من برای این نگرانیم نیست. نگرانی من اینه که شهردار من بایستی حداقل با آتش نشانی خودش اطلاع میداد که بدونید آب نداریم ما. 3 تا مخزن آب ذخیره فردا 3 تا مخزن 117 میلیون گالون آب نداشتیم. برای چی داشتیم؟ 3 تا مخزن ذخیره آب، هر کدوم 1 میلیون گالون. 3 میلیون گالون کجا؟ 117 میلیون گالون کجا؟ مسئولیتی که بوده؟ خانم شهردار شما نبستی به آتش نشانهای خودت میگفتی نری سراغ اون پمپ آب چون آب توش نیست. یک ماشین آتش نشانی اونجا حاضر نبوده. شهود عینی هستن. این مسئله پیچیده شرایط اقلیمی و اینا نیست. مردم سوال واقعی دارن، میگن ماشین آتش نشانی کجا بود؟ آب کجا بود؟ اینجا آمریکاست؟ اینجا لس آنجلسه؟ در کدوم مملکت داریم زندگی میکنیم؟ این بیکفایتی در اثر چیست؟ حالا اونجایی که آقای دکتر آرامش میگن که همیشه دلایل بیشتری از یک دلیل خاص برای یه چیزی هست که نمیتونیم اینو نفی بکنیم. بله معلومه. نه ممکنه که شخصی بیکفایت باشه، هیچ ایرادی نداره. ما اگه قراره که چون ایشان رنگ پوست خاصی دارن یا چون تمایلات خاصی دارن هیچ ایرادی نتونیم از این شهردار رو بیکفایت بگیریم. حالا ما راجع به این که میداند که فصل بادهای سنتا آناست، میداند یا نمیداند؟ اگه نمیداند که وای به حال کسانی که به ایشان رأی دادن. و اگر میداند میشه ممکنه این پایان عمر سیاسی آقای نیوسام هم باشه؟ برای اینکه من میبینم خیلی از لیبرال‌ها هم الان در کالیفرنیا از او شاکی هستن. فکر میکنید آیا این ممکنه پاشنه آشیل او بشه؟ چون سوداهای بزرگتری هم مثل احیانا رفتن به کاخ سفید رو هم در سر داره. چقدر فکر میکنید که ممکنه این ضربه آتش سوزی بزرگ برای او باشه که همینجا متوقفش کنه؟ ببینید من فکر میکنم یه تغییر بزرگی در آمریکا داره صورت میگیره. اینه که آمریکایی رای دهنده به سیاستگزارانش میگه ببینید نه از اون برای پشت بام بیفتید، نه از این برای پشت بام بیفتید. بازم تایید میکنم اون بخش از صحبت‌های دکتر آرامش رو که میگوید که نه این نیستش که اونجا همه چی خوب است اینجا همه چی بد است. نه، بایستی با دید عادلانه تری نگاه بکنیم و ببینیم که واقعا عامل اصلی چیه. به نظر من در نهایت تواضع فرداد و بینندگان بسیار محترم، آمریکایی که کسانی که این مملکت رو طراحی کردن برای اینکه این آمریکا در منطقه راست یا منطقه چپ بتونه زندگی بکنه طراحی نشد. این آمریکایی است که تقریبا برای اون تعادلی که در همون نقطه‌ای که این وزنه تعادل خودش رو حفظ میکنه و نوسانات شدید به چپ و راست نداره بده. برخی آمدن گفتن که نه درخت هم به اندازه یک انسان حق داره، بنابراین چون ما و درخت با هم زندگی میکنیم اشکالی نداره دیگه انسان فدای اون درخت بشود. و این انقدر پیچیدگی داشت که مدتی مردم سعی کردن بفهمن یعنی چی، یعنی کدوم. البته که مهمه ولی تعادل کجا؟ مردم آمریکا دارن برمیگردن به این تعادل. مردم آمریکا دارن میگن نه نمیخوایم اینجوری باشه که شما این معیارها رو تعریف کنید دوباره و بگید آمریکای ما این آمریکاست که ضعیف، آمریکایی است که مردمش بایستی همدیگر رو تحمل کنن حتی وقتی حق همدیگر رو زیر پا میدن. ببینید آمریکایی که میگه که آقا اگر کسی آمد یک کیف بسیار گران قیمتی رو از مغازه شما دزدید ضرورتاً دنبالش نرید چون اون زیاد مهم نیست. اینا قوانینه. آقای دکتر آرامش، من که سواد حقوقی ندارم ولی شما وکیل هستید، شما میدانید مشکل در کجاست. مشکل در اونجاست که شما بودجه پلیس و آتش نشانتون رو کم میکنید و اون وقت آنچه را که در اجرای عدالت، اجرای قانون، حفظ امنیت بس اجرا بشه رو شلش میکنید، آزادش میکنید. این دو برابر به جامعه ضرر میزنه.
16 نفر از بین رفتن، جانشون از دست دادن. من برم به اینا بگم که شما شرایط اقلیمی رو باستی موثر بدونید و نه بی‌کفایتی دردار و بی‌کفایتی. تازه از آقای گوین نیوسام میپرسن شما چه خبره دارید؟ میگه من نمیدونم. شما اگه جای اون رای دهنده کالیفرنیایی بودید، کسی رو استخدام کرده بودید که این کار رو برای شما انجام بده و بعد چنین فاجعه‌ای اتفاق میفته و از اون میپرسید چه شده و میگه نمیدونم. نه میدونی. ایشان اشاره نکرده به 117 میلیون گالون آبی که وجود نداشت. چرا؟ آیا فکر میکنه که مردم نمیدونن؟ تحقیق نمیکنن؟ بله. آقای آرامش، خیلی از این نکاتی که آقای کیان بهش اشاره کرد، حتی خود فرماندار کالیفرنیا هم دیروز در مصاحبهش با میت پرس NBC تایید کرد و گفته که میخواد یک کمیته حقیقتیاب تشکیل بده. ولی به هر حال فارغ از اون نکات افراطی که شما در گفتهاتون در اشاره کردید بهش، سوالات مشروعی هم بسیاری از ساکنان این ایالت دارند در مورد همین منابع، در مورد چرا شهرشون درست در روز شروع آتش سوزی ها در سفر خارج از کشور بود، در مورد اینکه چرا بسیاری از منابعی که میشد اختصاص داده بشه به موقع اختصاص داده نشد. به نظرتون چقدر میتونه هزینه سیاسی داشته باشه برای شهردار، برای فرماندار و چقدر پاسخ اونها تا این لحظه به نظرتون قانع کننده بود به عنوان کسی که در این ایالت و در این شهر زندگی میکنید؟ من اول پوزش میخوام، یادم رفت سلام عرض کنم خدمت دوست و برادر و استاد بزرگم آقای ویژن کیان. معذرت میخوام اونقدر بحثی شروع شد که من رفتم سر اصل مطلب. امیدوارم حال شما خوب باشه. ما یه چند مایلی الان فاصله داریم ولی امیدوارم باد به سمت جنوب و به سمت شما نوزد و اون شهر مجموعه زیبای اورنج کانتی محفوظ بمونه. هرچند که میگن در هفته‌های آینده ممکنه به کانتی های سان برناردینو و اورنج کانتی هم ممکنه کشیده بشه. در هر صورت ببینید، ما اتفاقاً فکر میکنم افرادی که در میانه سیاست هستن، من خواستگاه سیاسی میانه است به میانه راست و با این وجود به حزب دموکرات رای میدم، چون به نظر من ترامپیا اونقدر افراطیان دیگه نمیتونن به یک جمهوری خواه معتدلی که الان هست امثال نمیدونم مت گیتس و نمیدونم این امثال هم میانه نیستن. رامنی آدم میانه روی بود، ولی از اون طرف همون قدری که برند یا مارک دموکرات مسموم و مذمومه، مثلا در ایالت‌های میانی یا جنوبی، مارک و برند جمهوری‌خواه مسموم و مذموم و منفوره در ایالتی مثل کالیفرنیا و نیویورک و اورگان و واشنگتن. این مشکل هست. شما که می‌فرمایید آقای گوین نیوسوم، حالا من با گوین نیوسوم اتفاقا مشکلی ندارم. ببین خانم کرن باس که شهردار لس آنجلس، بندمش رأی ندادم. از خودم هم هست که ببینم شهردار بهتر بیاد. ولی آنچنان مارک و برند جمهوری‌خواه مسموم و مذموم هست در اینجا، اگر شما یک مثلا میگم دونالد داک یا میکی ماوس رو هم جلوی کرن باس بذارید، مثلا هم جلوی یک جمهوری خواه بذارید، میکی ماوس میبره. همونطوری که در ایالت تگزاس اگر میکی ماوس رو جمهوری یک دموکرات بذارید، میکی ماوس میبره. خب این فاجعه است دیگه. روز ریگان ها و رامنی ها و کلینتون ها و فورد ها و بزرگان حزب که به نظرم ممکنه گهگاهی مواضعی در مقدماتی تند میگرفتن، ولی آخر قضیه خیلی بیشتر غیر ایدئولوژیک بودن دیگه. شما خب آقای ویژن کیان استادم، شما خودتون دیگه یادتون میاد شما توی مجموعه های سیاسی هم بودید، در دولتشون کار میکردید، میدونید که آخر قضیه حساب منفعت مردم و دلار سنت بود، نه اینکه حالا چیکار کنم خوشم بیاد یا مردم خوششون بیاد. این بود که منفعت مردم چیه، منفعتی که کشور چیه. من صحبتم اینه، نمیگم همش مسئله اقلیمیه و همه تقصیر خانم کرن باس شهردار لس آنجلس یا گوین نیوسوم یا مقامات دولتی یا مقامات شهری است. یه کار بسیار کریهی که کردن، آمدن مثلا عکس رئیس آتش نشانی اینها رو، من دلیلی گفتم چرا حمله میکنن به لزبیان ها، به خانم ها اینا، ایشونه که اتفاقا از با لیاقتمندترین رؤسای آتش نشانی این چند سال اخیر آتش نشانی بزرگ لس آنجلس بوده، با 22 سال خدمت، کاپیتان بوده، مارشال بوده، در حد نیروی ویژه آتش نشانی بوده. از این بهتر دیگه پیدا نمی‌کنید. ولی اومدن عکس گذاشتن، چون هم زنه هم لزبیان، یه دو خوششون میاد، بیان فحش بدن، بیان توی انگار اومدن مسابقه فوتبال و تخمه بشکنن و توی توییتر فحش بدن، لذت میبرن. به خاطر میگم اصلا نباید توجهی کرد به این چیزایی که در مطبوعات اجتماعی نوشته میشه. ولی آیا هزینه سیاسی خواهد داشت؟ بله، هزینه سیاسی خواهد داشت برای اونهایی که در مسند امور هستن. ولی باز ایالات تگ حزبی، تگزاس جمهوری خواه، آرکانسای جمهوری خواه، نمیدونم تنسی جمهوری خواه، دموکرات ها یا بیم کالیفرنیا و نیویورک و واشنگتن و اورگان دموکرات،
عملا این تغییرات درون حزبی خواهد بود. آنقدر جمعیت و بافت جمعیت به یک سمتی متمایله که الان ما در ایالت کالیفرنیا در سطح ایالتی یک مقام جمهوری خواه منتخب کل ایالت نداریم. در ایالت تگزاس یک مقام منتخب کل سطح ایالت دموکرات نداریم. خب این ممکنه مشکل باشه، ممکنه نباشه. از طرفی رأی مردم در تگزاس اکثریت جمهوری خواه رأی میدن. آره در مناطقی هستن که مثلا یک منطقه کانگرسمن یا کانگرسومن دموکرات میفرسته ولی اون محلی است. ولی موقعی که کل ایالت رأی میده در دموکرات خیلی این وزنه به سمت دموکرات‌ها میچربه. البته کالیفرنیا فرماندار محافظه‌کار و جمهوری‌خواه داشته در گذشته. داشت. الان میگم الان اتفاقا خیلی بیشتر داشت. اگر نگاه بکنید معلوم بریم از اول اینکه اولین فرماندار جمهوری‌خواه آقای اسکانفورد بود، لیلن اسکانفورد که دانشگاه 1861 بعدم شد سناتور. از اون که میایین به بعد اتفاقا دموکرات‌ها در اقلیت بودن. من آخرین اگه اشتباه نکنم آقای بیژن کیان میتونن دوست خوبیشون بود. آخرین اگر اشتباه نکنم شوارزنگر قبل شوارزنگر پیت ویلسون بود جمهوری‌خواه. قبل ویلسون دوکمجیان بود، ارمنی بود، جمهوری خواه. 16 سال پشت سر هم دوکمجیان، ویلسون، خود آقای ریگان. دموکرات‌ها در اقلیت بودن در این 20 سال اخیر. ولی از کلکت کننده یه سوالم میخوام از آقای کیان بپرسم در آخر برنامه. عذرخواهی میکنم آقای آرامش. آقای کیان بیشتر تا شروع کار دولت جدید آمریکا نمونده آقای ترامپ راهی کاخ سفید خواهد شد. هزینه هایی که اینجا تا این لحظه برآورد شده اندازه تولید ناخالص داخلی بعضی از کشورهای مهم دنیاست، چیزی بالای 150 میلیارد دلار. چقدر فکر می‌کنید نگرانی وجود داره که دولت فدرال با روی کار آمدن آقای ترامپ به خاطر همین اختلافات سیاسی کمک کافی نکنه به کالیفرنیا؟ خب ببینید من شکی ندارم که آنچه را که بایستی دولت فدرال انجام بده وظیفه را انجام خواهد داد و به هیچ عنوان رنگ و بوی سیاسی نخواهد داشت. ولی اجازه بدید من این رو بگم، مهمه. نه امروز دوست محترم من آقای دکتر آرامش زدن به صحرای کربلا، ولی واقعیت چیز دیگری است. ببینید مسئله اینه که این فرمانده بسیار مبرز و با تجربه‌ای که ایشان راجبش صحبت کردن برای من کالیفرنیایی مهم نیست که ایشان چه تمایلاتی دارن. برام اصلا مهم نیست که قیافشون چطور هست، اصلا مهم نیست چی فکر میکنه، ولی برام مهمه این فرمانده با تجربه یه ساله که آتش نشانش آب نداره، یا نمیدونه که خیلی بده یا اینکه میدونه که خیلی بدتره. چه فرماندهیه که آمادگی نیروی تحت امر خودش رو برای مأموریتی که آتش سوزی جان مردم یک ساله، ببینید یه روز و دو روز نیست، یک هفته نیست، فردا یک سال مخزن آب ندارد. فرمانده با تجربه نباستی چشمش به آمادگی نیروی تحت امرش باشه که اون روزی که مردم دارن میسوزن زندگیشون رو دارن از دست میدن جواب نداره بده. من چه فرقی میکنه برای من که اون چه تمایلاتی داره، چه ربطی به آتش نشانی داره؟ فرمانده با تجربه نیست که یک ساله آب نداره، ولی به نیروی تحت امرش نگفته نرید آقا لوله رو بس نکنید، آب نیست تو اون لوله. وظیفه کی بوده؟ حالا گاورنر میگه من کمیته حقیقتیاب. کدوم کمیته حقیقتیاب چیکار کنه؟ بیاد به شما بگه که نه یه ساله که اینجا آب داشته نداشته، عکسشو نگاه کنید. بیاد به حقیقتیاب پیدا کنه که چرا فرمانده آتش نشانی نگفته آتش نشان است که یک ساله که آب ندارید نرید لوله رو بس نکنید. ببخشید بعضی وقتا خوشسالی‌های بی سابقه هم بوده دیگه آقای کیان، نه خوشسالی‌های عجیب و غریب بی سابقه هم بوده. من نمیگم ایشون کارآمده چون لزبیانه، میگم اگه کارآمد نیست به جنسش و رنگش گیر ندید. من صحبتم همینه، وگرنه این نیستش که بگم آره منظورم اینه. آقایان بحث داغ و ادامه داری. متاسفانه کمتر از 40 ثانیه به پایان برنامه مونده. ممنونم از هر دو شما. هر دو اینجا در کالیفرنیا، بیژن کیان کارشناس امنیت ملی و همینطور آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی. اگر لس آنجلس و مناطق نزدیک حومه لس آنجلس هستید حتما به هشدارهای محلی دقت بکنید، به خصوص در منطقه ولی، منطقه انسینو نگرانی‌ها در مورد آتش به اونجا بود که بیننده این بخش از پوشش ویژه برنامه 24 بودید از لس آنجلس کالیفرنیا.